قدیم میگفتن یه غاری هستش که 1000 تا گوسفند رفته داخلش و بیرون نیومده. این چهار چی بوده؟ این متاسفانه دنبال گنج می‌گشتن. برای گنج کندن. و اینم آره اینم فقر فرهنگی ماست. خب حالا داخل بافت تاریخی محله مهرپادین هستیم. سرو کهنسال منگاباد که بنا به تعریفی که میراث کرده تاریخی تا 2000 سال قلعه سریزد کهن‌ترین و بزرگترین صندوق امانات بانکی ایران و جهان در ادوار پیشین و در مسیر جاده باستانی تغذیه میشه. سبد میبافی. اون چوب چیه؟ نه بیده. چوب بیده. شطرنج دوره اسلامی متأخر. بله. معماری دوره زندگی داره که متفاوته از رحمان الرحیم. ما در شهر مهریز هستیم. مهریز داره 3 تا محله یا قصبه اصلی بوده و هست. محلهای اصلیش به نام مهرپادین، عرضم به حضورتون که مزویرآباد و بغداد آباد. حالا ما در محله مهرپادین هستیم. مهرپادین از 2 تا کلمه اصلی تشکیل شده، مهر و پادین. مهر به معنی خورشید و پادین به معنی سرزمین، سرزمین خورشید. چرا که 3 تا 4000 سال پیشتر مردمان این سرزمین پیرو دین میترائیس بودن و الهه خورشید رو پرستش میکنن. آثارش هم در پای کوه قلباربیس که یکی از تفرجگاه مهریز و منطقه باستانی هستش وجود داره. در حال حاضر ما داخل قلعه مهرپادین هستیم، در محله مهرپادین. داستان قلعه مهرپادین برمیگرده به قرن 8، زمانی که مغول ها به این منطقه حمله میکنن، یعنی در زمان حمله دوم مغول به ایران. یه تعداد از مغول ها میان در منطقه مهرپادین با مردم درگیر میشن، از طرف این کشته میشن. یه تعدادی از مردم برن به سمت یک امامزاده‌ای به نام امامزاده سید غیاث الدین و داخل امامزاده پناه میگیرن. مغول ها هرچی تلاش میکنن که در قلعه رو باز کنن موفق نمیشن. لاجرم ارزم به حضورتون که متوسل به دوزو کلک میشن، یه خشتی ها میذارن لای پارچه سبزی و میگن به این قرآن با شما کاری نداریم. مردم هم باورشون میشه در امامزاده رو باز میکنن. مغول ها میریزن و همه رو قتل عام میکنن. از بین این کسایی که کشته میشن فقط یک نفر زنده میمونه، اون هم یک پسر بچه 3 ساله به نام میرزا حسین هستش و این رو سوار بر اسبش میکنن، میبرنش به سمت یک روستایی حدوداً 6-7 کیلومتر اینجا به نام سریزد و تحویل خانواده تاجر سریزدی میدن. در ازاش کیسه گندم میگیرن و به راه خودشون ادامه میدن. یعنی همه اینا برای یک کیسه گندم؟ بله. خب عرضم به حضورتون که این پسر بچه تو خانواده تاجر بزرگ میشه و خودش میشه تاجر خیلی مهمی و برای اینکه اون حادثه تلخ مجدد اتفاق نیفته میاد این قلعه رو میسازه و در اختیار مردم قرار میده. بله. عرضم به حضورتون که حالا اگر تشریف بیاد این قسمت بریم به سمت خانه میرزا حسین. خود قلعه مهرپادین نزدیک به 1 هکتار 157 تا اتاق داره و هر اتاقی برای یک خانواده و خانوار. این قسمت این کوچه معروفه به کوچه میرزا حسینی و 3 تا انبار قلعه داره. این 3 تا انبار مربوط به خود ارباب بوده و یا همون میرزا حسین. این هم خانه میرزا حسین هستش، همون پسر بچه‌ای که از حمله مغول جان سالم داد. قلعه مهرپادین داره 9 تا برج هستش، 2 تا حصار بیرونی و حصار داخلی و ارزم به حضورتون 157 تا اتاق داره. وسعتش نزدیک به 1 هکتار هستش، یعنی 10,000 متر مربع. در قسمت بیرون قلعه گودالی حفر کردن به نام خندق برای اینکه دشمن به راحتی نتونه به قلعه دست پیدا کنه. 4 تا در هم داره، یعنی برای ورود به قلعه و هسته داخلی مرکز قلعه خود قلعه 4 تا در داره. در اولی به صورت عمودی باز میشده، گذاشته میشده روی خندق و نقشه پر رو داشته. قلعه مهرپادین داره 9 تا چاه هستش، 6 تا چاه فاضلاب، 2 تا چاه آب آشامیدنی و 1 دونه چاه کتابی. بله. خب تشریف بیاد این قسمت یه چاهی داریم که
کاملا فیزیکش و داستانش با چاه دیگه متفاوت هست. چه چاهیه به نام چاه کتابی و یا چاه مستطیل شکل. خب ما الان داخل شهر تاریخی مهریز هستیم با این کوچه پس کوچه های قدیمی و این خانه قدیمی که البته متعلق به اداره میراث شهرستان مهریز، بنای خانه اخوان طباطبایی خدمت اواخر قاجاریه. بریم داخل ببینیم چیه. باغ زیبایی و این برگ‌های پاییزی و آبی که از وسط باغ میگذره. نمونه ای از خانه‌های قدیمی شهر مهریز به دوره قاجاریه برمیگرده. و اینم خب بهش میگن صوفه. من دوربین رو واید کنم. و این درهای قدیمی و این باغ زیبا. این آب قناته دیگه درسته؟ آره همون که از با فلانسی میاد اینجا میره از بعد از مهریز میره زیر زمین میره یزد. مالکش یزدیه. این آبیه که از قنات باغ پهلوانپور میاد. حالا میریم اونجا رو میبینیم. قنوات حسن آباد دهنو. بله یکی از باغ پهلوانپور یکی از باغ‌های جهانیه که ثبت یونسکو شده و این برگ‌های پاییزی زیبا. خب بریم این کوچه ها رو هم ببینیم. چند تا کوچه ای که توی خود بافته به چه در زیبایی. این درم همون در قجریه دیگه. چیز نخورده، عوض نشده. خب تو کوچه پس کوچه های قدیمی مهریز. به به این چی بوده؟ آب انبار بوده؟ پاکنه بهش میگن اینجا. چی؟ پاکنه. پاکنه چی میشه؟ به همون یه جایی که میشه بری آب برداشت، دسترسی به آب داشت. زیاد هم میومدن اینجا آب برمی‌داشتن و استفاده می‌کردن. مثل ایران نیست که بره زیر زمین. بله. آب هم هنوز آب قنات هم جریان داره. آره همین آب. بله بسیار عالی. حفظش کردن که بله محتاج شدن. کار زیبایی که کردن، درخت رو از میون این سازه اینطوری رد کردن. خب اینجا هم یک چاهی داریم به نام چاه کتابی یا چاه مستطیلی. بله که کاملا 4 گوش و مستطیل شکل بوده. این یک ارزم به حضورتون که گریزگاه بوده، محل فرار بوده. بوده. زمانی که قلعه داشته توسط دشمن تسخیر می شده
یه تعدادی از مردم میبرن داخل این اتاق، تعدادی دیگر داخل اتاق کناری، چرا که این چاه انقدر بزرگ بوده که نصفش داخل اتاق کناری هم بوده. به وسیله چرخ چاه و تناب میرفتن داخل چاه. یک راه زیرزمینی بوده به اندازه یک اسب و سوار میرفتن تا خود امامزاده سید غیاث الان این چاه که میرفتن زمانی بوده که چاه آب داشته؟ نه اصلا چای آب نی، طوری کنده بودن آها. که آب هم جمع نمیشه، زیاد عمیق نبوده. چاه فقط برای همین بله محل فرار بوده. البته داخل چاه هم چند تا راه انحرافی هم داشته که اگر دشمن کسی دنبال بیاد بله دنبالشون که به راحتی نتونه اینها رو پیدا کنه و از محله که جان سالم به در می‌بردن. و جالب اینجاست که این اتاق هم به جای دیگه خیلی دسترسیش آسان تر بوده، یعنی دو تا راه پله تو این دو تا اتاق هم ایجاد کرده بودن که سریعتر مردم بتونن بیان به وارد این اتاق ها بشن. در زمان حمله دشمنان یا زمانی که سیل می‌اومد مردم میان داخل قلعه پناه می‌گرفتن، به صورت موقت اینجا زندگی می‌کردن. البته احشامشون، اموالشون و حالا اون جواهراتشون و خوراک خودشون و دامشون رو میوردن داخل قلعه. خب داخل قلعه با زندگی میکنن تا یه مدتی، 1-2 ماهی، تا آب از آسیاب بیفته. بعضی جا اومده بودن تنور هم درست کرده بودن. اینجا یک تنوری بوده که متاسفانه تخریب شده و اینجا به پخت نان هم مشغول بودن. بله بفهمید. البته بله اینجا تنوری بوده که پخت نان هم داشت، همین آثار اون دودی که مثلا از تنور میومده بالا هم اینجا کاملا مشخص بوده. یعنی به وسیله دستاس هایی که داشتن، گندمی که داشتن و این چاه چی بوده؟ این متاسفانه دنبال گنج برای گنج کندن. ولی اینم فقر فرهنگی ماست. متاسفانه اون قسمت ها کردن خیلی از جای قلعه رو، با اینکه خود قلعه در داره و محافظت میشه، از دیوار میان و متاسفانه آثار ما رو از بین میبرن و نابود. و اونم نیمه چای اینوری که فرار می‌کردن. بله از چاه هستش که این قسمت بوده و تعدادی میتونستن از این قسمت هم فرار بکنن. البته داستان ها و افسانه هایی در خصوص این چاه گفتن که قدیمی ها اومده بودن یه خروسی ها تنابی بستن به پاش و بردنش پایین، کشیدن پایین و میگفتم بعد دیدن به یه چیزی گیر کرد و وقتی کشیدن بالا دیدن که فقط پای خروسه و خود خروس نیست. حالا بعضی از خروس خورده. بله حالا میگن شاید اجدها داشته باشه، شاید مارخی داشته باشه. همین افسانه‌ها هم داستان‌ها هم قشنگه. می‌بینی خیلی‌ها رو آدم توجه میکنه، هم یه پندی توشه. خیلی این پندام نباشه، همینا تو شب نشینی‌های قدیمی ما مردم دور هم دیگه جمع می‌کرد، میگفتن فلان کسه داستان خوب تعریف میکنه. خب حالا داستانا ما به امروز بشیم داستانا همه تخیلی. خب ولی اونجا جمع میشدن، از حال همدیگه خبر میشدن و همدیگه کمک میکردن. دختری پسری میدید، ازدواج اتفاق میافتاد. و شنونده عاقله، حالا یکی میگه آقا خروس رو مثلا گرگ برد، یکی میگه آقا نه یکی اژدهایی هست اونجا، یکی میگه آقا این پندی داره، حتما یه نتیجه‌ای داره. بفهمید. خواهش می‌کنم. جالب اینجاست که احتمال داره که ببینید هر کدوم از این داستانایی که به صورت افسانه گفته میشه ریشه در یک واقعیتی داره. این نیست که اصلا وجود نداشته باشه. مثلا شما حساب کنید احتمال داره که زیر همین قلعه یه لونه مثلا جمعی از حیواناتی مثل بله آفرین ارزم بزرگتون مثل حالا گرگی باشه، که تو خاک زندگی میکنن، تو زمین زندگی میکنن، باشه و ارتباط داره با اون لونه اونها و اینو کشیدن بیرون و خوردن. حالا ما تو شهرستان مهریز یک چاه غاری داریم که حدود 120 متر ارتفاعش، یعنی از کف تا زیر سقف غار 120 متر ارتفاعه. قدیم میگفتن یه غاری هستش که 1000 تا گوسفند رفته داخلش و بیرون نیومده و خیلی ها میگفتن آقا این غار طلسم شده یا مثلا این غار نمیدونم اژدها داشته همه اینا رو خورده. حدود 7 سال پیش در یکی از شکارچی‌های شهرستان مهریز یک کلیا تو کوه میزنه. خب این آبی که میبینید در واقع جاریه آب قنات مشهور به قنات حسن آباد که از داخل باغ معروف پهلوان پور جاریه. هم قنات و هم این باغ ثبت جهانی یونسکو، باغ بسیار زیبا که در کنار مسیر قنات کنارهای سر به فلک کشیده و این کوشک بسیار زیبا که پشت سر منه
میریم داخل. این کوشک واقع در باغ پهلوانپور مهریز واقع شده که اینم آب قناتی که از وسط کوشک میگذره و اینم بنای کوشک که وارد باغ میشیم. آره بیاین. اینم از باغ بسیار زیبای پهلوانپور. قدمت این باغ برمیگرده به دوره اواخر دوره قاجار که توسط آقای پهلوانپور مهریزی خریداری میشه، ولی الان در واقع جزء میراث فرهنگی مهریز محسوب میشه. سلام. آقای زاری چی میبافی؟ نه سبب سبد میبافی. اون چوب چیه؟ نه نوعی بیده. چوب بیده. بسیار عالی، خسته نباشی. خب بریم آب قنات رو ببینیم. بسیار آب پر آبی هم هست و اینا رو ببینید، ریشه درختای چنار رو. اینا ریشه های درختای چناره که بغل این آب قنات تغذیه میشه. این هم ساختمان کوشک وسط باغ بازسازی شده است، ولی اینم به دوره قاجار برمیگرده. درسته؟ به دوره قاجار. تصویر بگیریم. درختان به خاطر آفتاب خواب گرفته به این طرف. بله، به سمت نور رفته دیگه. یک برج نگهبانی بوده که در واقع مماس دیوار باغ پهلوانپور برای نگهبانی از باغ و زمینهای کشاورزی اطراف ساخته بودند. برج در واقع اواخر دوره زندیه ساخته شده. معماری دوره زندیه داره که متفاوته از معماری دوره صفویه و قاجار. این کل زخمی میشه، دنبالش میکنه که پاشو بگیره، این کل خودشو میندازه داخل اون چاه و بعد میبینه ناپدید شد. حدود از 6-7 سال پیشتر یه گروه از بچهای کوهنورد رفتن که این غار رو کشف کنن و اکتشاف کنن و طناب که انداختن پایین، از بالا تا پایین 120 متر به صورت معلق بودن تا رسیدن کف غار. 1000 تا گوسفند که هیچی، 100,000 گوسفندم بریزن داخل این غار پر نمیشه. اندازه 3 تا زمین فوتبال وسعت داخل این غاره، یعنی 4مین تالار غاره بزرگ دنیا هستش، معروفه به غاره 2 سر. یعنی اینو الان ما کشف کردیم. بله هستش، وجود داره و نقشه برداریشان توسط انجمن غارنوردی انجام شده. بسیار عالی. گوسفندا چی شدن؟ گوسفندا دیگه دیگه ما نشتافتن. حالا رسیدیم انتهای قلعه
مهربادین. همونجور که خدمتتون گفتم خود قلعه مهربادین داره 9 تا برج هستش. اینجا در انتهای قلعه باید 2 تا برج باشه، یعنی حصار اول 2 تا برج، حصار دوم هم 2 تا برج، جمعاً 4 تا برج، اما 5 تا برج، یه برج اضافه تر اینجا ساختن. برای چی بوده؟ ببینید اینجا ما در محدوده ای هستیم که در روبرو، یعنی اون قسمت به سمت شمال 2 تا راه یا شاهراه اصلی بوده، ری به کرمان و خراسان به فارس. در این مسیر و در این تقاطع ارزم بزرگترین کاروانیان، راهزنان و لشکریان زیادی همیشه در حال حرکت بودن، به خاطری که امنیت خود قلعه قسمت ورودی و شاهنشین بوده، اونجا خیلی محافظت میشده، حفاظت از اینجا یکم ضعیف‌تر بوده، به خاطر همین اومدن یه برجی و اضافه تر اینجا ساختن برای حفاظت بیشتر و امنیت بیشتر خود قلعه. در قسمت بالا اگر مشاهده بکنید یه سری حفره‌های 2 تا یا جفتی هست. بله. اینها را بهش میگفتن تیرکش، که حالا تیراندازان در زمان مثلا تیموریان به وسیله تیر و کمان، در زمان صفویه با تفنگ‌های سرپر افراد مورد هدف قرار میگرفت، دشمن رو مورد هدف قرار میگرفتن. البته در این قسمت 2 تا حفره بوده، جلو که میرفته یکی حفره میشده، یعنی در 2 زاویه مختلف و متقاطع میتونستن دشمن رو مورد هدف قرار بدن و دشمن از اون طرف فقط یه حفره میده و کسی رو نمیتونسته مورد هدف قرار بده و اون رو از پای دل. البته اینها یه سقفی داشته که متاسفانه فرو ریخته و بالای اون سقف وای میسیدن به تیراندازی میکردن. این هم یکی از اون چاه‌های فاضلاب که قبلا توضیح خدمتتون دادم. این هم یکی از چاه‌های فاضلاب هستش، یعنی 6 تا چاه فاضلاب داره قلعه مهربادین که آب اضافه باران هدایت میشه به سمت اونها و هم این که آب گرفتی معابر جلوگیری میکرده، هم این که کمک میکنه به آبهای زیرزمینی، سطح آبهای زیرزمینی. پس ما سیستم فاضلاب اینجا بودیم برای در واقع جمع‌آوری و هدایت آب بارون و این چیزا بود. این هم بوده. سیستم دستشویی قدیمی یا اینها کاملا با سیستم دستشویی امروزی کاملا متفاوت بوده، یعنی حد اکثر استفاده رو از حداقل امکانات میکنه. اینجا یک اتاق کی بوده که یک چاه حدودا 1 متری کنده بودن و این چاه مرتبط بوده با یه حفره‌ای که منتهی میشده به یه چاه دیگه که اونم 1 متر بیشتر نبوده. کسایی که قضای حاجت رو انجام میدادن فضولاتشون میرفته داخل اون چاه. یه بیلن گذاشته بودن، یه ذره خاک روز هم بوده و وسیله این بیل خاکو میریختن روی اون فضولات که آلودگی ایجاد نشه. کم کم به مرور زمان این چاه پر میشد و افرادی بودن که شغلشون این بوده، با یه چرمی با خر میومدن اینا رو خالی میکرد. عرضم حضورتون که حتی از زباله‌های خودشون نمیذاشتن آلودگی چیزی ایجاد بشه. پوست مثلا حالا میوه‌ای که داشتن میدادن به حیوانات و اضافهش هم که حالا حیوانات نمیخوردن اینها رو میسوزوندن و تبدیل به خاک سر میکردن و در پاییز میریختن تو درز و شکاف سقف که اینها رو ایزوله کنه و زمانی که بارندگی میشه باعث نفوذ آب به داخل ایزولان میکرده. بله ایزولان میکرده. اینجاست موزه؟ بریم داخل موزه؟ بله. موزه داخل همین برجاره؟ بفهمید موزه مردم شناسی همین برجی بود که الان بیرون دیدیم و اسباب اساسیه های قدیم، مثلا این تشتک دوره قجر، دارودان، این دارودان بوده. اینم آفتاب مسیحای قاجاری و
دیگای سنگی، خمره های سفالی. اینا جعبه وزنه بوده. آره مال اوزان وزن کردن بوده. ببین چقدر وزنهای کوچک و مقیاس برای طلا و چیزا بوده دیگه اینها. این شطرنجه. بله یک شطرنج دوره اسلامی متأخر. بله و اونم بغلشه باید ترازو باشه. این ترازوهای قدیمی و دستگاه پارچه بافی و ریسندگی و اینا باروددان بودن. اینا باروددان اسلامی و قاجاری، تپانچه، اینم باروددان بوده و اینم تپانچه. میریم وارد بافت تاریخی محله مهرپادین میشیم. از نزدیک حالا اون خونه های قدیمی، معابر، کوچه ها و کوچه ها رو از نزدیک میبینیم. خب حالا داخل بافت تاریخی محله مهرپادین هستیم. کلا شهر مهریز یک باغ شهر هستش، یعنی خونه ها و محلات در کنار باغات بوده. مردم در کنار باغشون زندگی میکردن و اکثرا میوه هایی که داخل این باغا بوده انار بوده و انجیر بوده و حتی ما جشنواره انار رو در شهرستان مهریز داریم. بله. چون عمده میوه این شهرستان انار هستش. نزدیک به 40 نوع انار داریم و حتی در فرهنگ پارسی انار نقش ویژه‌ای داشته. حتی اگر شما توجه کنید تو فرهنگ زرتشتیان که برجسته فرهنگ اصیل پارسی بوده، انار نماد و نشانه زایش و فرزندانه زیاد هستش. عرضم به حضورتون که در خصوص خود بافت تاریخی مهرپادین اکثرا سازه ها از دیوارهای خشتی و دیوارهای چینه‌ای بوده. علاوه بر اینکه مرمت کردن یک قسمتی از اون دیوار قدیمی هم جا گذاشتن و مشخص میشه که در بطن این لایه کاهگل چی بوده. این دیوار معروفه به دیوار چینه‌ای. همونجوری که میبینید از چین ها و لایه های مختلفی بوده. یه سری هم داخلش سنگ بوده. این سنگ ها اتفاقی نرفته داخل دیوار. اینها رو به عمد اومدن با اون گل رس مخلوط کردن و این دیوار چینه‌ای رو ساختن برای استحکام بیشتر. وسط معابر یا کنار کوچه ها معمولا اون جوب های آب هم بوده که اینها از قنوات تغذیه میشده، یعنی مسیرهایی بوده که آب میرفته داخل باغات. یعنی ما این جوب و وسط رو قبل هم داشتیم. بله قدیم هم بوده، قبل هم بوده. و جالب اینجا که بعضی این جوب های جایی میرسیده که تقسیم میشده، یعنی باید اونجا چی
به 3 یا 4 یا 5 قسمت تقسیم میشده و میرفته داخل محلات اصلی. به این جاهایی که تقسیم میشده بهش میگفتن مقسم آب مقسم یا تغار هم میگفتن، تغار سنج هم میگفتن. و یک فردی بوده که حالا برجت متصدی این بوده و این میرفته و زمانی که باید آب تقسیم میشده را معین میکرده، مشخص میکرده. مثلا منظور همون میراب خودمون میراب خودمون بوده. آره؟ میراب بوده. و داستان خود منطقه مهرپادین و ارزم بزرگتون مهریز، بله متاسفانه اینجا که داستانش برمیگرده به زمان انوشیروان. انوشیروان از پسر خاقان چین یک دختری میگیره و به عقد خودش در میاره و از این 2 تا فرزند به وجود میاد، زاده میشن. یکی به نام مهرنگار و دیگری به نام هرمز که در 6 فرسخی شهر یزد خود مهرنگار و هرمز میان و 2 تا آبادی ایجاد میکنن. یکی حالا معروف شده به روستای خرمیز که بالای یک تپه سنگی یک قلعه هستش که مربوط به 1500 سال پیش داره، میگن که این رو هرمز ساخته. و منطقه مهرپادین میگن که مهرنگار از شهر تیسفون یه سری مغنی ها رو میاره و اینجا شروع میکنن به حفر قنات و یه آبادی ها ایجاد میکنن. البته اون زمان در زمان ساسانیان آبادی ها و شهرها رو به صورت مدور میساختن که حفاظت از اونها راحت تر و آسان تر باشه. به خاطر همین میگفتن چی؟ مثلا اسم روستا رو گرد میذاشتن، مثلا میگفتن مهری گرد، مثلا برای مهریز میگفتن مهری گرد، چون مهرنگار ساخته بوده به صورت گرد ساخته بوده میگفتن مهری گرد. بسیار عالی. خب من دیگه یکم استراحت بکنم. در مورد کاهگل یک پوششی بوده که روی دیوارهای چینه‌ای و خشتی میذاشتن که به راحتی دیوار از بین ره و تخریب نشه. ملاتی بوده از گل رس و کاه گندم. البته یک چیزای دیگه هم بهش اضافه میکنن، نمک، آهک و خارشتو. نمک رو اضافه میکنن که اگر دونه گندم رفت داخلش سبز نشه و باعث تخریب کاه گل نشه. آهک رو اضافه میکنن هم برای ضد عفونی هم برای استحکام و خارشتو رو اضافه میکنن که این مزهش تلخ بشه و موریان نتونه این رو بخوره. البته برای پشت بون ها یکم خوشنمک ترش میکنن، نمکشو بیشتر میکنن. زمانی که برف میاد برف سریعتر آب بشه و باعث این نشه که کم کم مثلا آب بشه و پشت بون تخریب بشه. چقدر خوب. ناودونای قدیمی برخلاف ناودونای امروزی به صورت رو باز بودن. البته این ناقص هست که معمولا وقتی میرفته تا بالای پشتمون کاملا رو باز بوده، گرفتگی داخلش ایجاد نمیشده. آب سرم خورده میومده پایین و میرفته توی فاضلاب ها و اون معابر و ایجاد آلودگی صوتی نمیکرده، صدای شرشر نمیومده. حیواناتی مثل گربه و کلاغ بالای پشتمون فضولات داشتن. زمانی که بارون میمونه این آب هم نجس بوده هم کثیف بوده و مانع از آلودگی لباس رهگذران میشه. بسیار عالی، بسیار عالی. آفرین. ما هنوز جناب قلی تو گذر قدیمی هستیم دیگه. بله. بسیار عالی. بله. خب دیگه فکر کنم بری زمان پهنه بیون ها باشه. دوباره باز خب اینجا معروفه به مجموعه مهرپادین که شامل مسجد جامع امامزاده سید غیاث الدین و یک حمام قدیمی هستش. البته اون داستانی که مربوط به حمله مغول شد هم مربوط به خود همین مجموعه مهرپادینه که مردم داخل یک اتاقی
پناه گرفته بودن که بعد از قتل اتاق داخل امامزاده معروف شده به کشته خانه. این مسجدی هستش که داره تک مناره و معمولا مساجدی که تک منار هستن نماد اهل تسنن هستن. فقط یه قسمتی از این کتیبه مشخص هستش که فردی که این رو ساخته معروف بوده به محمد ابن محفوظ که فقط یه قسمتی از این کتیبه باقی مونده. البته مناره ها در مساجد معمولا برای اذان گفتن نبوده. بالای مناره ها آتش روشن میکنن. یعنی کلمه مناره به معنای محل نور و آتش روشن میکنن که کاروانیانی که دور از شهر هستن دارن میان به سمت شهر راه رو گم نکنن و بتونن راحت تر بیان داخل. اینو آدرس بود دیگه به حال. بله. خب اینها حالا داخل قسمت ارزم بزرگتون ایوان مسجد جامع مهرپادین هستیم که مربوط میشه به قرن هشتم. حدوداً 600 سال پیشتر در جوارش هم امامزاده وجود تعظیم امامزاده سید غیاث الدین هست. سید غیاث الدین هستش. بله. یه یادگاری از چهارتامون. آقا بخند عقل نکن به خدا هیچ. خب دوستان در مهریز یزد بسیار مهمان نواز دوست داشتنی و شهر تاریخی و باستانی در استان یزد. خب ما اکنون در محله منگاباد هستیم و اینم سرو کهنسال منگاباد که بنا به تعریفی که میراث کرده تاریخی تا 2000 سال 1400 تا 2000 سال قدمت داره و بسیارم تنومنده. اگه من اینم تنه بسیار زیبا و انواع و اقسام پرنده هم اینجا توی درخت هستن. اساسشون میگه اینا بلبله چقدر زیبا هم هستن اینجا. نرو. اینا بلبلای وحشی هستن. ما اکنون الان اومدیم روستای سریزد و قلعه تاریخی معروف سریزد که قدمتی کهن داره. بریم قلعه رو ببینیم از نزدیک و امیدوارم دوستی باشه که توضیحات کارشناسیش هم به ما بده. قلعه سریزد کهن‌ترین و بزرگترین صندوق امانات بانکی ایران و جهان در ادوار پیشین و در مسیر جاده باستانی ادویه بوده است. قدمت این قلعه تاریخی به حکومت ساسانیان قرن 3 تا 7 میلادی میرسد. قلعه به منظور نگهداری کالاهای تجار از جمله قهوه و ادویه‌جات بوده که در آن زمان از ارزش خاصی برخوردار بوده است. علاوه بر آن پول، طلا و زیورآلات تجار و روستاییان نیز در مواقع هجوم و غارت در این قلعه نگهداری می‌شده است. در گرداگرد این بنا را خندقی به عرض تقریباً 6 متر و عمق بین 3 تا 4 متر که اولین لایه دفاعی قلعه محسوب می‌شده محصور کرده است. این هم قلعه سریزد.
خسته نباشین. خیلی قشنگه، آدم واقعا افتخار میکنه. آره بله، زیبایی و تاریخ و ما فعلا داریم گرداگرد قلعه سریزد میچرخیم. سریزد در قدیم در واقع راه ورودی به یزد بوده و برای همین سریزد نام گرفته و جهات مختلف از به شیراز و ری قدیم و اینور سمت کرمان وارد یزد میخواستن بشن، باید از این قلعه عبور میکردن و نامگذاری سریزد به این علته که ورودی منطقه یزد بوده. اینا برجای نگهبانیشه که در 4 طرف قرار گرفته. اومدیم طبقه دوم، پر معماری هست اینجا. اینم روستای سریزد در عمق تصویر میبینید و قلعه سریزد مربوط به دوره ساسانیان. خب دوستان چیز جالبی گفتن. این خانم فاطمه جان آهنگر سریزدی آخرین قلعه‌بان اینجا بوده 1910 تا 1993 و در این قلعه احتمالا زندگی میکرده و محافظت هم میکرده از این قلعه.
خسته نباشی. حال شما خوبه؟ خسته نباشید. خواهش می‌کنم، خیلی ممنون. خوش اومدید. اسم شریف شما آقای عباس دهقانی زاده. عباس آقا. عباس آقا مال کجا هستی؟ من همین حسینیه باغ. اینجا کجا میشه؟ اینجا حسینیه باغ بهار بغداد آباد مهریز. آها. این الان معروف حسینیه باغ بهار. مربوط به حسینیه؟ باغ بهار مهریز. باغ بهار مهریز. اون الان حسینیه است. این تکیه است. چیه؟ تکیه. این بهش میگیم تکیه. تکیه میگید. بله، میمونخونه است. تکیه. پایینش هم پشتش میمونخونه است. آشپزخونه داره. این حسینیه. این داد محوطه این حسینیه. محوطه حسینیه. اینا مسجده. هم زنونه هم مردونه. اینجا هم چیه؟ زمستونه هم تابستونه. اینجا چیه؟ اینجا دفتر هیئت. نه این سقاخونه؟ این سقاخونه آره. سقا. بعد عباس آقا چند سال اینا چند سال پیش بوده؟ اینا مسجد که 500 سال. 500 سال. مسجد حسینی 500 سال. اینا تازه ساختن. اینا تکیه. بوده. بله، نوسازیش کردن. به اون صورت نوسازی کردن. اونم قدمتش 500 ساله. 500 ساله. بله. 500 یعنی تو کلا این مجموعه 500 سال. بله بله. قدمت داره. بله. و این سقاخونه و مسجد اینا بزرگخونه است. بله. اصلا عباس آقا یه تعریفی از سقاخونه بخوای به ما بدی. سقاخونه چیه؟ سقاخونه برای آب خوردن دیگه. قدیم یعنی آب در واقع وقت میشد دیگه. بله بله. بله. که آب سرد مخواد بله. پس این تکیه رو در واقع مرمت کرد. مرمت کرد. بله. بله. قدیمی سقفای دوره‌ای داشت. گلدستو هم نبود. کشتگیری بوده. بله بله. بله. محله بغداد آباد مهریز. سلام. معروفی به ثابت خونه کشفی. آها اینجا خیلی زیباست داره. این تاقا بدون ستون هم بوده اصلا. اینم خشتی آره؟ خشتیه. سلام. خسته نباشید. اینجا کوچه به نام کوچه کشفی کشفی نزدیک حسینی باغبان. این خونه هم برای مهندس کشفی نه، یعنی برای باباشون بوده. بله. که دیگه الان گیره خود کشفی و نامده و دوره قاجار هم بوده. بله دوره قاجار. شما اهل همینجا هستید؟ بله بله. بسیار. بابچه همین بغداد بعد آباد. محله اسمش بغداد آباده؟ بله بغداد حسین. میشه خونه رو دی؟ حالا چیزایی که زحمت شما هست. ممنون. خداحافظ. اینم در واقع نارنجستانه دیگه. زیبا. این هم یه لنگه در قدیمیه که کمی کمش با 200 سال سابقه داشته باشه. این هم از خانه آقای کشفی مربوط به دوره قاجار. این در و پنجره های زیبا رو ببینید از همون قدیم بودشه. و این هم حجاب و هشتیه حجاب خونه بوده که وارد می شدن و می رسیدن به حیاط خونه. و این در زیبا
این چقدر زیباست این در. و این درم همون دره بکنم از همون قدیم مونده دیگه. به به. اینم 3 قفله میکردن اینجا. مسجد باقو رفتی دلیل رو گرفتی. آره. باشه همونطور بود. شلوغش کرده. دست شما در نکنه. خدا نگهدار. میومده به این ثابت. مثلا ساعت 1 بریم کجا؟ خب الان اومدیم تو محله در واقع بغداد آباد، تو محله باغ بهار بهش میگن، درسته؟ و خانه تاریخی شجاع لشکر. کنم شجاع لشکر در واقع خان بغداد آباد بوده، یکی از بزرگان اینجا بوده. این خونه رو در واقع در زمان قاجاریه به دستور مظفرالدین شاه قاجار توسط 6 معمار تهرانی ساخته میشه. جالب اینه توسط 6 تا معمار تهرانی ساخته میشه. خونه بسیار زیباییه ولی متاسفانه فعلا رها شده. ولی دوستان میراث گفتن که مثل که سرمایه گذار خصوصی اومده. داره چند دیگه برای واگذار. داره واگذار میشه. باز جای بسی خوشحالی است. این واگذاری ها باعث میشه که این خونه ها رو ما از دست ندیم. به به چه خونه ای بوده برای خودش. به به چقدر بلنده. این درها هنوز همون درهای قدیمی مونده. جا؟ اینا معروفه به کلافرنگی. حالا این بادگیره که از بیرون دیدیم، خروجیش میشه اینجا در واقع. ببینید این بادگیرها بادو از بالا انتقال میدادن، از این مسیرهای تفکیک شده میومده از اینجا خروجی و داخل خونه. معمولا اینجا یه حوض آب هم بوده. آره نه اینجا هم بوده، یعنی مشخص نبوده. حفاریهای غیر مجاز متاسفم. ولی خب مثلا این بادگیرها معمولا یه چشمه این بوده که یه حوضچه بوده که آبو خنک میکرده و آره خیلی بلنده. همین سقف‌ها بلند و اینجا حوض. اینم بادگیر بوده. اینم اتاق بادگیر بوده. ببینید اینجا باشه تو در تو بزرگ و همشون از این کلافرنگی‌ها دارن. و وارد باغ میشیم با این حوض بسیار بزرگ و زیبا. و این آقا عمارتی بوده برای خودش، ستونهای بلند و اینجا یه کوچه ساباتی میخورده میرفته پشت. اگه بریم اینجا ببینید این سنفسرا و سالن راهرویی که این درها به هم دیگه وصل میشه خیلی به با سقف‌های بلند و تا حدودی مرمتش شروع شده. درسته؟ یه دوره آره مشخص مرمت کردن، بعد رها کردن این درهای چوبی قدیمی. و این یکی از اتاقاش وسط شومینو. اینجا کجا میخورده؟ میرفته رو پشت بوم. میریم پشت بوم. و اینا واسه معروف هم به کلافرنگی. مخلوق اسم فکر میکنم کلافرنگی باشن. نه اینا هم بادگیران دیگه.
این سبک و اینم در واقع کوچه پس کوچه های این ور خونه است. با زیر اینا ندیدیم البته آها زیر این پل فرنگی نرفتیم مثلا. امیدوارم مشکلی پیش نیاد بریم سقفش هم. به به نام دودکش های شومینه است. اونم دوتا بادگیر بزرگش و اینم خود مهریز در منطقه کوهستانی هستیم و اونجام یه الان داخلش آها خونه آقای کشفی پس همسایه بودن. بعد جدا شده یه خونه بود داره احتمال هم داره. بله این خونه هم خونه آقا رو داره میریزه 4 تا باتری داره پمپ از دستش. و اون در واقع این بادگیر نماد مهریزه دیگه، درسته؟ فکر کنم جدید هم ساخته باشن دیگه، درسته؟ این بله. سقف روباز اون سالن بزرگه. این طرف زیرش خالی شده. آه این طرف زیرش خالیه. خالیه؟ آره میگه سیما آه. پارسال کردن که خود خطرناک هم هست. آره این بادگیرش بود دیگه، درسته؟ بادگیر خیلی قدیمیه، زیبایی هم هست.